میوه های فصل تابستون جون میده باهاشون اسموتی های مختلف درست کنیم. توی این ویدیو بهت یاد میدم با ترکیب 2-3 تا میوه یه اسموتی ساده و خوشمزه درست کنی که توی خیلی از کافی شاپام درستش میکنن. توی 2-3 دقیقه درست میشه و طعم و مزه‌ش هم همه پسنده. پس تا آخر این آموزش با من همراه باش. برای درست کردن این اسموتی به نصف یه موز، 6-7 تا توت فرنگی، اگه توت فرنگی تازه دم دستتون نبود میتونین از بستنی توت فرنگی هم استفاده کنین. یه برش طالبی که اگه طالبی نداشتین میتونین از دنت طالبی هم استفاده کنین و نصف یه فنجون شیر. همین. طالبی و موز و توت فرنگی رو بریزین تو میکسر. اگه میخواین اسموتیتون شیرین تر باشه به جای نصف موز یه موز کامل بریزین. به میوه ها شیرم اضافه کنین. حالا همه مواد رو با هم خوب میکسشون کنین. اسموتیمون به همین راحتی آماده شد. حتما سعی کنین خنک سروش کنین چون اگه خنک باشه خیلی خوشمزه تره. هر طوری که دوست دارین تزیینش کنین و نوش جونتون کنین. مرسی از اینکه تا آخر این آموزش با من بودین.